بلبل ز فراق گل سخن میگوید، درد و غم خویش بر چمن میگوید. اما دل من به شیوه پاک دری، یک عمر ترانه وطن میگوید. زنجیره جمله که من میسازم، از نقره و طلای سخن میسازم. این را نه برای خویشتن میسازم، آویزه گردن وطن میسازم. چیست استقلالیت؟ سربلندی و سرافرازی به جان، قدر خود بشناختن تا جاویدان. قصری بنیادی سعادتمندی است، نخل شیرین میوه پیوندی است. امروز وقتی ما تاجیکستان میگیم، سیمای شخصیتی عالی پیشوای ملت، پرزیدنت مملکت امام علی رحمان پیش نظر می آید که در وصف او گفتن شایان بسیار توجه است. امام علی حب وطن معبد توست، آبادی و آرامی آن مقصد توست. اندیشه و افکار تو جز نیکی نیست، بد بر سر آن کسی که اندر بد توست. ای آشنا سراغ مقامی تو آمدم، با نام آن خدا که به نامی تو آمدم. سنگم مزن که خسته و آزرده و لکات، چون کفتر به گوشه بامی تو آمدم. مانند مه که می رود باز می رسد، ای آسمان من به سلامی تو آمدم. در هیچ وزن واژه قلبم نیافت جای، ای شعر عشق سیر نظامی تو آمدم. باعث خوشنودی است که در این فصل خزان که به خزان بهار دادن اثر همنشینی است، یک جشن ماندگار ملی داریم با نام استقلالیت. انا همین جشن استقلالیت ما را وادار می سازد که در وصف وطن باز ترانه های زیباتر بخوانیم. وطن گفتم شراب ریخت در پیمانه دلها، می از عرش می آمد بری مستانه دلها. خدا دارم وطن دارم، نه از دنیا خبر دارم. غمی دنیا نمی ارزد بری جانانه دلها. وطن عشق خدا باشد، غریب آشنا باشد. ادا فرزانگی بگذار شو دیوانه دلها. در وصف چی میگه؟ گفتن نامت بهانه لازم نیست، کافی است زبان باز کنم. کلمات خودشان دنبال تو میگردند. من همزادی روشناییم، از تاریخ آفتاب خبر دارم. ستارگان از آبله دستان من طلوع کردند. ای تیر ماه مصرع هجران کیستی، غم حرف شاعرانه دیوان کیستی. ای دختری که صورت تو زرد گشته است، افشای را ساز که پزمان کیستی. شبها که من ز هیبت سرما به خانه ام، پشتی تیریزه آهی پریشان کیستی. برگی دعا جز به ته پا نمی رسد، ای باغ خشک ساقه دستان کیستی. گاها نگر فرشته بینالد به حال ما، ای تیر ماه دیده گریان کیستی. می توان از صورت زردی خزان دریافت، تیر ماه از کشتن گلها پشیمان است. روز شب در دفتری راه است، دفتری راهی که پر از مصرع آه است. اوج معراجی که دارد حلقه دار است، ترجمان حال مجنون موی سر کافی است. شعر فهمان را اشارت این قدر کافی است، لیک عاشق باش آن که عاشق نیست بیمار است. اگر مجنون برای عشق با من همسفر می شد، طریق عشق می دید از من دیوانه تر می شد.
دیوان سر میشید خیش پروای سراحی و سری شیشه ندارد. یک شعری دیگه با نام چی